سلام، سوم فروردینتون به خیر و خوشی. اگه موافق باشید قبل از این که آستین بالا بزنم و همچی درست و حسابی وارد گود موشکافی بشم، میخوام توجه شما رو به 2 خیمه شب بازی نوروزی جلب کنم. اولی مال سیدعلیه. حضرت آیت الله خامنه‌ای تنوع اقوام و اقلیت‌ها را یک ویژگی ممتاز برای ایران دانستند و با اشاره به همبستگی کامل اقوام ایرانی و وفاداری آنها به کشور افزودند قوم بختیاری و لرها جزء بهترین و با وفاترین اقوام ایرانی هستند و به صفت صداقت، شجاعت، غیرت، صفا و پایداری بر عقاید اسلامی و شیعی شناخته می شوند. آی بنازم به هموطنهای لر و بختیاری خودم که تو سال 92 اون چنان زهر و چشمی از سیدعلی گرفتن که بدبخت از ترس این که آتیش بختیاری ها تو سال 93 هم ور بگیره مجبور شده از این بازی ها را بندازه. اما این جنگولک بازی ها فایده نداره علی بافو. الکی خودتو به در و دیوار نزن. اقوام ایرانی میخوان تو سال 93 حسابی حالتو جا بیارن. رهبر معظم انقلاب اسلامی با اشاره به گمنام ماندن بسیاری از شخصیت‌های برجسته بختیاری نظیر مرحوم علی مردان خان و ضرورت شناسایی و معرفی این شخصیت‌ها خاطر نشان کردند ویژگی برجسته علی مردان خان مبارزه علیه استبداد رضاخانی با الهام گرفتن از عقاید و احساسات دینی است. زبون به دهن بگیر نفله. اگه الان علی مردان خان زنده بود پیشا پیش هم ولایتیاش می اومد واسه خرد کردن دک و دنده ولایت سیدعلی جانی. آخه تو رو چه به صحبت از علی مردان خان، تو درباره امامت بنال. مهمترین اونچه که در مورد امام می شود گفت چند نکته است که من عرض می کنم. امام به معنویت، به انسانیت، به بهشت، به خدا باور نداشت، قبول نداشت، مخ نداشت، دم داشت، سم داشت، یکی دوتا هر تو قوم داشت. یکی از اون برا خود من بودم. من مرض دارم، هی در به سر دارم، این مغز هر دارم. حالا وای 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 وای. خب این از نمایش نوروزی سیدعلی. حالا بریم سراغ شیخ فری و فیگور اعتدال مدارانش تو سال جدید. آقای روحانی رئیس جمهور اولین روز کاری خود در سال جدید رو با بازدید از این شیرخوارگاه آغاز کرد. وای وای پسر، چه عواطف بنفش متمایل به قهوه‌ای. آدم این صحنه ها رو که از شیخ فری میبینه ها اصلا یادش میره که زیر حاکمیت دولت کوفتی این یارو هر 7 ساعت یه جوون اعدام میشه. بابا شیخ فری رفته شیرخوارگاه. احترام به حقوق بشر از این بالاتر. دولت به شما احترام میگذاره عین همه جوانهای کشور. نوجوانانی که هرچند نمیخواستند در کادر دوربین ما قرار بگیرند اما مثل آدم بزرگها درد دلهایی با رئیس جمهور داشتند. اینا رو با آقای دکتر منتقل. چی شد پس؟ آزادی آکادمیک شیخ فری رو مالوندی که. این چه درد دلی بود که حتی جرئت ندارید یه جمله‌شو پخش کنی؟ از حرف شیرخواره ها تو شیرخوارگاه هم میترسی شیخ فری؟ سر تخته بشورنت با این اعتدالت. خب حالا بریم سراغ اولین بزنهای سیدعلی و کوسه تو سال جدید. سیدعلی عیدی کوسه رو تو یک کشیده آبدار خلاصه کرد و گفت مردم وقتی نوبت انتخاب میرسد 72% در انتخابات شرکت میکنند. قدر این را باید دانست. من به شما جوانها عرض میکنم، به همه
عناصری که صاحب فکرند در سرتاسر کشور عرض میکنم این نعمت بزرگ را ناسپاسی نکنیم. همچنانی که در سال 88 این نعمت الهی را عده‌ای ناسپاسی کردند، همچنین اینی که گاهی شنفته بشود که انتخابات کشور را به عدم سلامت نسبت میدهند، یعنی تکرار حرف دشمنان ملت ایران، این هم ناسپاسی است. از قدیم گفتن تو حرفو بزن، اونی که باید برداره بر میداره. کوسم حرفو برداشت و یه رگبار خالی کرد تو شکم سیدعلی تا به این ترتیب رسید دریافت و بده. من تردیدی نداشتم که اگر بیام رأی دارم. البته تردید داشتم که در مراحل مختلف بذارن همه چیز به صورت طبیعی پیش بره. آقای علی لاریجانی اومد گفت اگه رهبری دستور بدن باز شما قبول نمی کنین؟ کنار نمیرین؟ گفتم اگه ایشون دستور بدن کنار میرم، ولی میگم که آقا از من خواستم تا مردم بدونن که من با مردم بی‌وفایی نمی کنم. ایشون گفت اینم عوارض بدی داره که مردم این همه اومدن تو صحنه بعد به این جمعیت انبوه بگن که آقا نگذاشت. من گفتم خب منم همینو قبول دارم، توصیه منم نیست که آقا این کارو بکنن، یعنی هرچی دید از چش خودش دید. و اینطور بود که کوسه تقلبای خودش رو یادش رفت و پته حماسه سیاسی ولایت رو انداخت رو آب و با زبون خاص اکبرشاهی گفت هی سیدعلی، عدم سلامت چیه دیگه؟ تو خودت هند تقلباتی، یعنی زیرا به انتخابات و حماسه و کلپاسه و خلاصه کل بند و بساط عظما رو زد. این تازه دستگرمی اول سال کوسه و عظما بود. این تازه ایدی سران نظام به هم بود. باقیشو بذاریم تو سال اقتصاد و فرهنگ با عزم دزدی و مدیریت چماقی ببینیم. خانم ها، آقایان، اساس این دولت بر دروغ است. تعامل شعارش کشف و دروغ است. شکاف ما با رهبری شدیده، محصول اون توافقی جدیده. قصد داریم کوسه رو شاهش بکنیم، از اوباما چند تا خواهش بکنیم. آقای اوباما فدای تو بیا تحریم ها رو کم کن، خودت کلات هستی رو جمع کن. سرکار علی سیدعلی آقای خامنه‌ای که خود بنده خطبه ولایت رو برای شما جاری کردم، آیا بنده وکیلم که جام زر رو هم تا تهش در حلق شما جاری کنم؟ وکیلم؟ بله، البته بله. مبارک از انشالله. مادار مبارک، مادار انشالله مبارک، مادار ما با همه توان می‌خواهیم رهبری را به انزوا برانیم، مثل بلبل برای غربی‌ها بخوانیم. مادار مبارک، مادار انشالله مبارک، مادار کف و سوت بزنید. آقای رئیس جمهور خیلی شده است، آخر این کار سقوط است، 100% سقوط است. نظام رسیده به آخر. خیر دیگه حالی به آدم میمونه. نه والا، احوالی به آدم میمونه. نه بلا، دیگه حالی به آدم میمونه. نه والا، احوالی به آدم میمونه. رهبری معظم کیش
چی میزنی که بازم؟ منی که نور چشمی امامم، مثل تو فکر حفظ این نظامم. اینطور که از اوضاع و احوال برمیاد وضعیت خطیره و تو هم که بنیه نداری، زهر رو بخوری و نخوری سقوط حتمیه دیگه، یعنی نمیشه کاری کرد و فاده دیگه حالی به آدم میمانه، احوالی به آدم میمانه، دیگه حالی به آدم میمونه. نه والا، نه بلا.